السلام علیکم و صبح بخیر. امیدوارم که مثل همیشه یک صبح تر و تازه، صبح با انرژی و صبح خوش را آغاز کرده باشین. در هر سری جهان که هستین احتراماتی بسیار غوج از مرا انشالله قبول کن. امروز 19 میه، درباره فرهنگ و ثقافت روز فرهنگ برنامه خود جور کردم، بخششم پخش کردم. البته یک تبریکی مگم در تمام حضرات که در سر تاثر جهان روز 19 می را تجلیل منا. این روزی افتخارات، روزی از بین بردن از جدایی های که از یک صدی، از یک قرن زیادتر شده که حضرت منطی منطی کده در شیعه و سنی و اسماعیلی تقسیم کده و از ضعف و کمزوری حضرت سو استفاده کده. این روز برای تمام حضرت چی شیعه چی سنی چی اسماعیلی تبریک باشه و امیدوارم که سال در سال مو روز فرهنگ خورا برگزاریش را عاقلانه تر، مدلل تر و بهتر کده بوری. چیزایی که در فرهنگ از مو باید باشه او را محکم کنی و چیزایی که در فرهنگ مو گٹ خورده یا از گاه بوده و نامناسب اونا را مو بخیر بور کنی. امروز خواستم که روابط اولادها، روابط مادر پدر تا چی حد را باید باشه. اگرچه بسیار مشکل عنوان است، بسیار مشکل موضوع. ما بسیار دخواری پیدا کردم، برایشم ترجمه کردم. امیدوارم که والدین و اولادها خودون شی، خاص طور پر والدین متوجه والدین که اولادها چه رقم برخورد کنه که اولادها تا تمام عمر قد مادر پدر خود چسبیده باشه، به احترامی نکنه، بدتمیزی نکنه، مادر پدر خود تانا نیله و او کارا که از طرف مادر پدر باعثی تنهاییش میشه، بریزو هم مادر پدر باید خود خو آماده کنه. امی چیزا را کوشش ما نکردم یک کسی که متخصص ہے، کسی که بلیزی زحمت کشیده او کوشش کرده که امی چیزا را بگه، هم نوشته کنه هم بگه. بس ما امی چیزا را گرفتم بلی شما دازرگی ترجمه کردم. این مرتکه مگه که اولادهای خود دشمن خود جور نکنین. اگر میخواین که اولادها دشمن شما جور نشنه، 6 لقمه تلخ را باید که قورت کنی. از طرف از این آدم متخصص یا آدم کی کوشش کرده که رهنمایی کنه والدین را، 6 چیزا را یاد داده که او 6 چیزا راستیش هم رقم لقمه تلخ لیه دیگه. باید دور حوصله کنی، باید دور تحمل کنی، باید دور برداشت کنی. اولنا لقمه تلخ ایه مگه که والدین محترم اگر اولادهای شما ریزه یا کلان شده باشه، اگر قنجقه شما بدتمیزی منا، بیادبی منا و استی قرار شما را نادیده میگیره، نظرانداز منا، و در این تر موقع مگه بجای ازی که کار کنین بعضی کارهای ضروری را انجام بدین. اینی 6 قردی تلخ هسته، 6 لقمه تلخ هسته که ای را باید تحمل کنی، برداشت کنی. اگرچه آسونیه
لیکن اگر شما قد صبر و حوصله امی شش عمل را انجام بدین باز خودون شما میگرنین که اولادهای شما دوباره عزت و احترام شما رو منه. امروز نه نقل که ما بخشی شما منم امی شش طوره برای خودون شم و برای تربیت اولادهای شم بسیار کلو ویلیو داره، بسیار کلو قدر داره، بسیار کلو ارزش داره. خصوصا طور اول و پنجم شی بسیار قابل توجهه، چرا که امروز نه طوره را باید تا آخر شی بفهمین. از خاطر چی نه؟ از خاطر ازی که فایده شی آخر ده خود شما مرسه. یک قرد مگه چورت بزنین، یک دفعه فکر کن که یگو غیتا ای ترم شده که اولاد خود ده نرمی، ده شفقت، ده محبت نصیحت کده باشین، سمجاو کده باشین، لیکن او بازم گپ شما رو گوش نکده و بی‌ادبی کده، بدتمیزی کده باشه. یگو غیتای ترم شده که گپ گفتونی اولاد شما رو پریشان کده باشه، چرا که بعض اوقات الفاظ اولادا نه فقط د گوش آدم مرسه بلکه د مینی مغز استغونی آدم، د مغز دل آدم چقی میشه و برخورد اولادا یا رویه اولادا امو احساسات والدین را خوب از مغز دل خوب چقور، خوب غوج چنبول کش منه. یعنی منجی یک عمل طبیعی و فطری از آدم سر میزنه که او را آدم قار مگه، قار آدم بایه نه، غصه سر آدم زور میشه، چرا که شما والدین هستین و والدین برای اولادهای خو به حساب قربانی داده. شما بسیار کلو قربانی دادین که هیچ لیست نگرفتین، هیچ حساب نکردین، ده حساب هم نمایه شاوا خواو خو بلدیزیا خراب کردین، از خواهشات خود تیر شده، خوشی های اولادها را ترجیح و اولویت دادین و دیوازی ازی ده بدله ازی طبیعتا یا فطرتا لدیل یا توابا یا خواهش یا ارمان ده وجود مایا که اولادها مورا احترام کنن. لیکن اینجا سوال پیدا میشه که آیا واقعی امی قار، امی غصه، امی رای حل مسائل، امی قار کدو، امی لطکوب، امی ٹھپ کدو، امی مسئله را حل منه یا فقط بین اولادها و والدین فاصله، دوری و درس پیدا منه. اگر والدین این تر سوچ یا فکر منه که امی سختی، امی قارقر، امی ٹھپ کویله، امی لطکوب اولادها را روست منه و مجبور منه که مادر پدر خو احترام کنه، ظاهرا اولادها برای چند دیر ضرور خاموش میشن. وقتی قار میشی، وقتی سختی منی، وقتی ٹھپ کویله منی، مگر از درون در دل اولادها عزت و احترام برای والدین کمزور و ضعیف میشه. اینمو امو مرحله حساس است که والدین خود خورا میده و منتی فکر منن. یگو دا دل خو مخره، یگو جغز دا رد عمل یا عکس العمل نشو میده و یگو خاموش است، خاموش شیشتای تمام چیزا را تحمل یا برداشت منه. سوال اصلی امین چی پیدا میشه که تنها طریقه در آوردون اولادها امیر رای قارقوره، امیر رای ٹھپ کویله یا
عزت وقار آیا امی د زور حاصل مشه هر مادر پدر امی خواهش داره که اولادایشی نه فقط گب زنار گوش کنه بلکه از مغز دل خو عزت و احترامم کنن مگر بلده ازی تبدیلی والدین باید خود تغییر بده برخورد یا رویه خورا بدلی کنین و چند مراحل تلخ مگر ضروری ہم باید طے کنی امو والدین کی حوصلہ منن و تحمل منن در روابط ازنا و اولادایش تغییرات حقیقی و دوررس پیدا میشه چرا که در حقیقت والدین بودن یا والدین شدو اینمی صبر و تحمل را مگه دیگه اینمی صبر و تحمل برداشت اینمی را والدین بودو گفت مگه دیگه اگر شما بخواین که اولادها عزت و احترام شما را کنه اگر شما میخواین که اولادها در شما چسبیده باشه یعنی شما ریله نکنه بجای ازی که اولادها را مخالف خجور کنین از چند مراحل مشکل باید گذر کنین این مراحل هموشش لغمه تلخ هسته که بدون تحمل و بدون قرد کدون از این لغمه های تلخ در بین روابط اولادا و والدین یکو توازن پیدا نخواهد شد اولا لغمه تلخ شی ایه که اگر خدا نخواسته اولادا بدتمیزی یا بی ادبی منن یا گپ شما را از دان شما میگره نیمکله میله گفتو نمیله گپ شما رو منچی منه یا برخورد روست نمونه گپ شما را اهمیت نمیدیا ارزش نمیدیا خدا کنه یه اولادها ریزه بشه یا کچه دمزی غیتا در جای ازی که احساساتی شنی در جای ازی که جذباتی شنی باید از حکمت کار بگیرین اکثر والدین در تر مواقع هر تصمیم هر فیصله هر گپ و هر برخورد یا رویه خورا طبق خواستای اولادهای خو انجام میدن تاکہ ماحول خراب نشنا تاکہ محیط خراب نشنا تاکہ روابط یا ذوق اولادها خراب نشنا لیکن انمی کار اونمو اشتباه یا غلطی نادیده است که قرار پیسنگی رشته داری یا پیسنگی پیوند خانوادگی را کمزور منه ضعیف منه گر تورا اولادها بگه بس شما بگن ولا اگر قبول نکدم مزدیتر مشه اگر قبول نکدم وتر مشه دراصل قدزی عمل خو والدین اولادای خورا به طور غیر شعوری یا نافهمیده یگو تر پیغام میده که در جای الفاظ قد عمل خو در ذهن اولادها مرسنه که ارزش از ما یا ویلیوی از ما یا قدری از ما در رضایت از توی که تو اولاد ماسته در رضایت یعنی ارزش و قدر از ما در رضایتی و راضی کدون اولادهایم بستگی داره یعنی اگر ما تو را راضی تنیستم خو پیش تو عزت دروم اگر نه تنیستم عزت ندروم که ای بسیار خطرناک ناگفته پیغام از طرف والدین است بسیاری از والدین امی خطرناک پیغام را هیچ نمیفهمند که هر غیتا نرمی نشوده دو هر غیتا که نرمی نشو میدین قربانی میدین
و د خدمت اولاتا حاضر مشین، یعنی که هرچی اولاد گفت امر شما قبول منین، هر غید خود خدمت چی میلین. بلکہ اینمی کار این بچار اشتباہ ہے. ای دا نظر اولاتا کمزوری یا ضعف یا شمو جور مشا اونایی مجبوری های والدین را بس چکارنا حق خو فکرنا. والدین کی تا پیش از اونا زاری نا، والدین کی ہر مطالبه ش پورا نا. مثلا یک جای تصادف شده بود، یک بچه قد موترسیکل تازه آتش موترسیکل خریدد، بچه نیلغه رو پایش میده کرد، بالکل نیلغه که راگشتن نمیتونست ایگو جای شتاب قرارش بلی پایش تیر کرد. ما که رفتم مادرش گفت که اوش کی آتش خبر نشنه، از برای خدا نه پای بچه رو میده کرد تا خبر نشنه. گفتم چرا موترسیکل خریدین دادین که بچه تبال موترسیکل بریک داره، موترسیکل بریک زدوش یاد نداره، گاه موترسیکل چلنده که برده بچه چای ریزه بازیم کرد از بلی پای یک نیلغه تیر کرد. اینکه گفتی ما دست مشکلی از کوتا کردی، دا روزی رفته بلی کوشش تا گفت اکبری موترسیکل نخریدیم، بس ما از بلی کوتا نمشو. اینی تر جایا بلیک میل نشین، بس مجبوریات شماره، اینمی رضامندیات شماره اولاتا، اینمی خاموشی شماره، اینمی خب گرفتون شماره، اینمی بلیک میلیم شدون شماره. اولاتا کمزوری شما خیال منه، حق خود خیال منه. غیدی که شما هر قبر فوری قبول منین، ورای خود خوره یا مرزی خود خوره تای پای منین و عزت وقت و سکون خوره قربان منین. اولاتا بطور غیر شعوری یاد میگرن که اختیار د دستی والدین نیه، بلکه اختیار د دستی ازمویه. اینجی والدین باید یک حقیقت تلخ را قبول کنه که عزت از طلب کدو، از زاری کدو و چاپلوسی دگیر نمایه، بلکه صاحب عزت امو آدم شده میتونه که خود خو باوقار جور منه یا خودش هم خود خو باوقار فکر منه. وقتی شما از پس رضایت اولاتا خود خو سبک نکنین، در شروع این مرحله بسیار سخت یا مشکل در نظر آدم آیا. در دل آدم ایتر چورت پیدا میشه که خدا نخواسته اولاتا از ما دور نشنه یا تعلق مقد اولاتا بیرون نشنه. لیکن اینمی امو مرحله حساس هسته، امو لمحه حساس هسته که والدین خودداری یا خیشتنداری اختیار میتنه. اینجی باید اعتراف کنی، اینجی باید قبول کنی که عزت والدین در اصولها کردار و وقار شما چسبیده است، نه که در رضایت یا خشیمی بالکدون اولاتا از الفاظ کد زیاد احساسات والدین را مفهمن. وقتی اونا منگرنن برای خوشکدون از اونا شما چندن جلدی یا عجله ندارین. تصمیم یا فیصله شما محکم و مضبوط است و زندگی شما در گرد اولاتا چرخ نمخره. این در گرد رضامندی و خوش آمد اولاتا چرخ نمخره. در درون اولاتا یک احساس نو تولید یا پیدا میشه که او احساس احترام نام داره. ای را بغیر یک شک آسونیه، چرا که والدین دی را مجبور میشه که عادتها، خوف و کمزوری های احساساتی یا جذباتی خورا کنترول کنه. اگر والدین میخواهد که اولاتا گپ شرگوش کنه و خود والدین را اولاتا درک یا احساس کنه و مغز دل خو احترام کنه،
باید بفهمین که اولنا قدم امی است که از پشت رضایت اولاتا کلو نگشتین که خودون چم دا استرالیا و امریکا و آلمان ششتین اینجی گرس ایکام قچ امکارینا قد زوسات پشت اولاد استم شاز اونجی گرس پس یک موتورسیکل 6 ماه پیش خریدین بچه مگه کونش نه مزیرو میتر میخرم مزیره د پشتی ازی رقم رضایتا نگشتن چر که هر غیتا که والدین خود خو با ارزش فکر کد امزو غیتا سوچ اولاتا تبدیل شده موره امزو غیتا فکری اولاتا تبدیل شده موره وقتی که خود خو با وقار خود خو را پای برجا تو فکر منی بس تو اولاد هم مفهمه مجبور مشه فکر زو تبدیل میشه دویمنا لغمه تلخ شی این است که وقتی اولادها شما ریزه باشه یا کچه اگر زید کد اگر لج کد بی ادبی یا بدتمیزی کد یا قد شما زبان بازی کد معلوم داره که کار شمایه لیکن اینمی همون مرحله نازک است که والدین او تر اجتماع منن که احترام را قرار از دل اولاتا بر منه یا کم منه جخشور کدو بحث کدو سامانای خانه را ای طرف و طرف پیتاو کدو زدو کندو یا درو تانا ددو که ما اینی تر کدوم ما اونو تر کدوم برای یک لحظه دل آدم را یخ منه مگر ای رویه ای برخورد دل اولاتا را یا از دل اولاتا احترام را کم منه دل اولاتا را از آدم سیاه منه عزت و احترام لدل اولاتا پیدا نمنه بلکه امو تعلق امو رابطه بچه را قد اولاد قد والدین امو رشته بچه را قد والدین به کشکرک و سرباری تبدیل منه اولادهای تر خیال منه که مو سربری نینجی نه والدین می دوره مبره نه اولادها بلکه د دل اولاتا د ذهن اولاتا ای گبره میشن نه که هیچ ضرور نیه که بلی جذبات کو کنٹرول کنی بلکه آواز بلند جخشور واویلا علامت و نشانی برده وقتی والدین خود تا آورده دا برابر اولاتا ایسته شده جنگ و جنجال شروع منه و زمو حیثیت و قدر خور از دست میدیا کتابا یا فطرتا باعثی امو قدر امو احترام کی باعثی امو وقار نه امو قدر امو وقار کی باعث و احترام جور میشه بس اونمو را قدم زی برخورد مادر پدر از دست میدیا اینمی اونمو لغمه تلخه که قرد کدون شی باز سخته بسیار کلو سخته یعنی غصه خورا قرد کلو یعنی او غیتا خود خورا کنٹرول کنه کدام غیتا اما غیتا کی دل سی میں خیال شیخشور کنه واویلا کنه سرشور کنه مطلب صبر یا حوصله ای بالکل نیه مطلبی صبر و حوصله ای بالکل نیه که اگر تو صبر بنی اگر تو حوصله بنی معنایشی ای نیه که تو کمزور شده تو ضعیف شده بلکہ تو خونده احساسات و جذبات خو استه لیکن غلام احساسات و جذبات خو نیسته و تقاضای ازی کنٹرول ای استه که آواز خو نرم کنی الفاظ خو را بسیار سوچ و
فکر کده بگی و عکس العمل تو در جای جذبات یا احساسات توسط شعور باشه. عمل تو شعوری باشه بجای ازی که خالی بوغ بزنی برده ده بوغ زدو خیال کنی نه. عمل تو شعوری باشه. وقتی اولاتا بیادبی منه و تو برخلاف بدتمیزی شی بسیار ده نرم و پرسکون جواب شی میدی، خودی اولاتا یک لحظه ایران مونده و احساس منه که تو را درو سیل احساسات قد کشلی منه، بلکہ احساس منه که تو را سیل احساسات قد کو کشلی نمنه، مکمل بلی دماغ و اعصاب خود تو کنٹرول داره. یہ نمی محکم بودو، یہ نمی مضبوطی دراصل بنیادی احترام جرم شا. وقتی که تو قد سیل احساسات کشلی شده نموری، کنٹرول منی احساسات خورا، جذبات خورا کنٹرول منی و د نرمی قدولاتا گم مگی، د دلیل د شعوری گب مزنی قدولاتا. د ظاہر انمی کارم آسان نہیں ہے. چرکی والدین امو کار پریشانی و امو بیوسی خورا تحمل منا برداشت منا، مگر اینمی تحمل، اینمی صبر، اینمی برداشت پیش رفته ارتباطی والدین و اولاتا را سر و سامان میده. زوری غیتایی تر در نظر آدم مایا که خاموشیشتو یا نرم لهجه اختیار کدو کمزوری ضعفه، لیکن حقیقت برعکس ازیه. چرکی وقار و تحمل خاموش اما محکمترین شکل قدرت یا طاقت است. وقتی که تو کمزور بشی، وقتی که تو ضعیف بشی، بس تو تحمل نمیتنی، تو وقار خو نگاه نمیتنی. اینمی وقار و اینمی تحمل خاموش که خب نگیری خود خوده، اینمی طاقت تو جور میشه. وقتی که اولاتا منگرنن که والدین بغیر جخشور و واویلا هم گب خو قبول دلجی منن، بغیر بحث کدو هم حیثیت خو برقرار نگاه منن، بس درونی اولاتا استه استه تبدیلی پیدا شده موره. اگر می خواهیم که اولاتا گب شمور گوش کنن و تصمیم ها یا فیصله های شمور احترام کنن، از تمام اول امو برخورد، امو رویه و امو برخورد من خو پیدا کن که اولاتا بفهمه که امو برخورد، امو توقع که از آتی خو، از مادر خو، از والدین خو امید داشتی، ای اونمو برخورد است. چرا؟ اولاتا از نصیحت کده، از الگو شدو یاد میگیره. ازی که اولاتا رو کلو نصیحت کنی، کلو بگی، ازی که خود خوری یک چیز جور کده با حوصله، با وقار جور کده دا اولاتا نشو بدی، اولاتا ازو کلو تر یاد میگیره. انزی خاطر اولاتا یا برای والدین یا برای اولاتا خو الگو جور شنن او بهتره. چرا؟ که عزت حقیقی همیشه دا عمل پیدا میشه، نه دا گفتو. هرچی که جیغ کنی الوا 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 الوا، نه جان دم شیرین نمیشه. الوار تا که نخورده عمل اون مرقبه تا که دا گفتو، دا قار شدو، دا دوکری، دا تانکری که هرچی بگی بلی اولاتا اثر نه بلکه اولاتا دور منه. لیکن وقتی عمل منی
صبر و حوصله د مقابل اولادان نشو میدی، خود خود مضبوط میکری، پایداری منی د هر مطالبه شی سر خطا نمونی، بلیک میل نموشی، گروگان جور نموشی پیش اولاتا، مز اولاتا عزت ترمنا، اولاتا احترام ترمنا. سیمنا لغمه تلخ تکیه کدو بلی جذبات یا احساسات است. اگر والدین نادانسته محور خوشی، علاج تنهایی و هدف زندگی خوره اولادای خو جور منن، یعنی در هر قدم زندگی بسیار احساساتی شده، تمام مقصد خو اولادای خو جور منن. وقتی که والدین تمام توجه و محنت تمام توجه تمام محبت قد اولاتا و دیدار اولادای خوره پیمانه ارزش جور منن، یک فشار غیر محسوس بلی اولاتا پیدا میشه. و ما بسیار مشکل اینو دوباره باید بفهمید. یعنی وقتی که شما اما جذبات خود خورد، زندگی خو بلی جذبات میلین، تمام زندگی گرد گوشی اولاد خو شور مخرین، تمام زندگی کوشش نین که اولادها راضی کنین، تمام زندگی کوشش نین که اولاد از گرشم خشم نکنن. اینمی یک فشار غیر محسوس ده بلی اولاد پیدا مونه. که این اولادها نزدیک بشه خو والدین سکون و آرامش دارن. اگر اولادها مصروف بشن یا زندگی خو پیش ببرن، بس والدین خود خورا تانا و بیکس فکر منن. اینمی امو خاموش وزنه، اینمی امو خاموش گرنگیه، امو خاموش بوجه که والدین نادانسته بلی شانه اولادا میندازه. اولادا این وزن را فوراً احساس منه. وقتی که والدین از نگاه جذبات و احساسات بلی اولادهای خو انحصار منن، دل اولادا د دل اولادا د ذهن اولادا بجای محبت یک فشار، یک دباو پیدا میشه. اولادها چورتی و پریشان میشن که اگر زیاد وقت را قد والدین خود تیر نکدن اونا پریشان میشن. اگر اونا زندگی خوره زیاد توجه بیده والدین شی تانا ممنه، اینی احساس د دل اولادها عزت پیدا نمونه، بلکہ پریشانی، مندگی و بعض اوقات باعثی دوری اولادها میشه. اما قص حوصله داشته باشین که وقتی اولادها برمشه از خانه، بلده کار برمشه، مسافرت موره، اولادها را مجبور نکنه روز که بیا بچه دا پالوین بشی، بیا بچه تو دا کجایی نقص سال شده رفته، یا دا برو صبح تا بیگره دا بروی یک لحظه پیش از ما بشی. بیلین که اولادها کار خور انجام بیده و دا وقتی که فرصت شما رو محبت بیده و شما بلی پای خود خو استشین. شما خودانشم کوشش کن که تنهای خو گزاره کن دا خانه، نه تنها که اولادها دیگه جای باشه شما دیگه جای بشین. همی چون که اولادها مگه باید تمام روز دا پیش چیم باشین، بس ای بلی اولادها یک بوج، یک دنه وزن، یک دنه گیرنگی حساب میشه. چل که ای ذمہ داری یا مسئولیت را اولادها انجام دادن نمیتنه. این درسته که تو یک وقتی که والد جوان بدی دا خانه هیچ گپ به گفتستو نموشد، تمام اختیار ده پیش استو بود نه، لیکن یعنی تو دا خانه ششته کار نمیتنی، زحمت نمیتنی. اولادها باید که امی کار رکنه، اولادها باید که ذمہ داری را، مسئولیت را انجام بدین. اولادها باید سنکارای زندگی خو بورن، خرج خانه را پورا کنن، اولادهای خود خورم سنبال کنن، قد مردم هم را بورن. اینمی جای است که والدین یک لقمه تلخ دیگر هم باید خورد کنن، بدونی از اینکه 24 گنته اولاد در پیش باشه، دست چلاغت کنه، پای چلاغت کنه، باید خود خو مخته کنه.
بدون ذکر اولادار یک اہم یا مهم حصے زندگی اگرچہ هستن لیکن تانا تکیه زندگی هم نیستن که اینی اولاد اگر 24 گھنٹه در پیش من نبود بس قصه خرابه دیگه. خودکفایی احساساتی، خودکفایی جذباتی، مطلب چی اینیه که محبت خود از اولادها کم کنی، بلکہ خوشی، سکون و وقار خو فقط د اولادها وابسته نکنی. وقتی والدین یاد میگیره که احساسات یا جذبات خو باید خود چی سنبال کنه، د بین والدین